میدونی کیا اومده بودن؟ کیا؟ گیتی و بهادر. دیدی؟ من میدونستم که این نفیسه یه جوری بالاخره به اونا خبرها رو میرسونه، اونم به دو خودشون میرسونه اینجا. حالا گیتی کجاست سفر؟ آره کجاست؟ فرستادمش بره. بهش گفتم دایی حتی نمیخواد قیافشم ببینه. اون بهادر احمق خیلی تلاش کرد که بیان، اما من یه چیزایی بهشون گفتم که دیگه پیداشون نشه. آفرین، کار خوبی کردی. اونو ببین، اول آبروی همه خانواده رو با خاک یکسان کرد، حالا اومده باباشو ملاقات کنه. راستی من یه چیزی رو اصلا نفهمیدم. زنده داشت نفیسه چطور بهش خبر دادی؟ نکنه گیتی و بهادر با اون در ارتباطن؟ آره حتما در ارتباطه. به هر حال بذار اقبال حالش خوب شه و برگرده، من به حساب نفیسه میرسم. صدا در نیاد. شنیدی؟ یادت بمونی. یالا دختر، زود یه چایی دم کن. همیشه طولش میدی. خودت چایی درست کن، غذا رو که من درست کردم. خب که چی؟ سفره رو من پهن کردم. زنده داشت شما چرا اینا رو آوردین؟ خودم جمع می‌کردم. تو همینجوریشم تنهایی به کارهای خونه میرسی. منم فکر کردم بده من چایی درست کنم. خواهش میکنم زنده داشت، الان دوباره دستتون رو میسوزونین. تو خونه هیچ وقت کار نکردم برای همین. آره میدونم، واسه همین میگم خودم درست میکنم. درسم چایی تو خیلی خوبه. آره داداش بهادرم چایای منو دوست داره. درسم چای درست کردن خیلی سخت نیست، من بهتون یاد میدم. باش. من اینو میبرم. زنده داشت حالت چطوره؟ شما؟ من جمشیدم، پسرخاله بزرگ بهادر. خیلی وقت بود که دوست داشتم ببینمتون. بهادر خیلی آب زیر کادر اومد. یواشکی باهاتون عروسی کرد و توی فامیلی هیچکم با خبر نشد. پس شما یک کاری کنید. شما هم توی عروسیتون کسی رو دعوت نکنید، با هم دیگه برابر میشه. به به، حس شوخ طبیعی عالی دارین. جمشید تویی؟ کی اومدی؟ همین الان، چند دقیقه میشه. پس چرا اینجا وایسادی؟ بیا تو دیگه. داشتم با زنده داشت حرف میزدم. دیگه بگین زنده داشت، شما از چیه بهادر خوشتون اومده؟ من حوصله ندارم با شما حرف بزنم. شما با رعنا میتونید حرف بزنید. خیلی نگاه تیزی داره. نمیدونم خودشو چی فرض کرده، هنوز هوای امارتش از سرش بیرون نرفته. کسی که اینقدر خوشگل باشه باید هم غرور داشته باشه. حالا این حرفای الکی رو ولش کن، بیا داخل بریم پیش مامانم. آره بریم. راستش بهادر خیلی زیاد به کار نیاز داره. این که درسته لطیف، اما خب باشه درسته، من استخدامش میکنم. توی این سالها اولین باریه که ازم یه درخواستی میکنی. خیلی لطف کردین آقا. اما یه موضوعی هست. شرکتمون کوچیکه، حقوق زیادی نمیتونیم بهش بدیم. البته اگه با صداقت و منظم کار کنه و کارشو دقیق انجام بده، پس اون وقت میبینیم چه کاری میشه کرد. نگران نباشین، من با سخت‌کوشی کارمو انجام میدم. فقط آقا حقوقم چه مقداره؟ 25,000 روپیه.
و اونم به خاطر اینکه سفارش لطیف هستی. خیلی ممنون آقا. ببینم تو میتونی با کامپیوتر کار بکنی؟ بله آقا، در حد نیاز میتونم. و از کی کارتو شروع میکنی؟ آقا من از همین امروز شروع میکنم. باشه، خیلی هم عالیه. من برم فرمو بیارم، شما بشینید. ممنون. خیلی ممنونم لطیف، به خاطر تو کار پیدا کردم. اما داداش حقوق از من میشنوی این کارو ول نکن. در کنارش درست هم میتونی ادامه بدی. لیسانس تو بگیری کارهای بهتری هم پیدا میکنی. آره درست میگی. تبریک میگم، حداقل که الان بیکار نیستی. برو شیرینی بگیر و به خانواده شیرینی بده، به خصوص به خانومت. پسرم میدونی مامانت اون روز یه جوری با قهر از اینجا رفت که من میترسیدم بخواین با ما قطع رابطه کنین. مامانم سر هر چیز کوچیکی قهر میکنه و میره. شما اخلاق مامانو که میدونی. بی خیال، چیز کوچیکی نبود که. بهادر کار خیلی بدی کرد. خاله حق داره عصبانی بشه. بهادر اختیار خودشو داره. اون حق داره برای زندگیش تصمیم بگیره. اون کار خوبی کرد، ازدواج کرد. رافی بی اینجا. بله زن داداش. تو اینو برشون ببر. شما بیاین دیگه. جمشید پسرم، تو که از ما عصبانی نیستی. خاله این چه حرفی میزنی؟ من چرا ازتون ناراحت باشم؟ شما لطفاً از حرفای مامانم دلخور نشین. وای، یه بار سنگین از رو دلم برداشتی پسرم. بفرما. چشم. حالا هممون اینجا نشستیم، زنداداش کجاست؟ برو زنداداش رو صدا بزن با همون بشینه چای بخوره. راستشون توی اتاق چای میخوره. که اینطور. خاله من یه چیزی رو متوجه شدم که زنداداش از شما دوری میکنه، مگه نه؟ آره پسرم، درست متوجه شدی. راستش عروس خانوم یه خورده اخلاقش متفاوته. اخلاقش با ما نمیسازه، زیاد حرف نمیزنه. مامان مگه ما خیلی باهاش حرف میزنیم؟ ای بابا رافه، تو هم همش طرفداری اونو میکنی. مامان سر هر چیزی حمایت، من ازش خوشم نمیاد. این رعنا همیشه از زنداداش گیتی بد میگه. ببین رعنا جا زشته. اون دیگه زنداداشته و عضو این خانواده است. نباید ازش عصبانی باشی. برو رافه، برو زنداداشو صدا کن. اما اون که نمیاد. چرا نمیاد؟ من میرم صداش بزنم. تو واسه چی بری صداش بزنی؟ چرا؟ مگه زنداداش من نیست؟ ای بابا پسرم، تو بشین، بی خیالش شو. چشم. داداش اقبال چطوره؟ فعلا خوبه، تا عصر مرخص میشه. خب خدا رو شکر. تو خونه استراحت کنه خیلی زود خوب میشه. زن داداش کی بیمارستان پیششه؟ داداش منور و ظفر، اونا عصر میارنش خونه. نسرین. بله زن داداش. من حس میکنم اقبال میخواد گیتی رو ببینه اما به زبونش نمیاره. بفرمایید. زن داداش منم این حسو دارم. کاش میتونستیم گیتی رو صداش کنیم. من که از طرف خودم همه تلاشمو کردم. به بهادرم زنگ زدم، مریضی اقبال رو بهش گفتم. اگه بهش زنگ زدیم پس باید گیتی رو می آورد دیگه. آره بهم گفت که اون گیتی رو حتما میاره. نمیدونم چرا نیاوردتش. ما با گیتی کار خوبی نکردیم، حتما قهره. آره زن داداش، در حقش خیلی بی‌انصافی شد. نمیدونم چرا، اما حس میکنم گیتی نمیتونه اینقدر سنگدل بشه
که مریضی باباشو بفهمه و دیدنش نیاد. این امکان نداره. اگه از من میشنوی یه بار بازم به بهادر زنگ بزنین. آره راست میگی، منم همین فکر رو میکنم. یه دفعه بیاد دختر و پدر همدیگر رو ببینن. هرچی دلخوری بینشونه شاید از بین بره. بیا پاهاتو بذار بالا، بشین دیگه. آره همینجوری. سلام علیکم. علیک سلام. این چیه؟ شیرینی. به چه مناسبت؟ دهنتون رو شیرین کنین. من کار پیدا کردم. واقعا؟ تبریک میگم پسرم. خدایا 1000 مرتبه شکر. حقوقش خوبه؟ از حقوق قبلیم کمتره اما خب مگه چقدره؟ 25,000 تا. 25,000؟ یعنی نصف حقوق قبلیت؟ زندگیمون چطوری بگذره؟ الان یه عضو دیگه هم اضافه شده. چی کار کنیم؟ مادر از بیکاری بهتره. اولشه درست میشه. میدونین که این روزا کار خیلی سخت پیدا میشه. تحصیلات منم که نصف و نیمه است. بهتره یه ذره شکرگزار باشی قدسی. نه، تا اگر با این دختر ازدواج نمی کردی ما هم به این وضع نمی رسیدیم. میگن بعد از ازدواج تقدیر عوض میشه، اما تو تقدیرت بدتر شد. از خدا بترس قدسیه. بد نیست یه حرف خوبم از دهنت در بیاد. شما نگران نباشین مادر، انشالله کار بهتر پیدا میکنم. دارم به لطیفم کمک میکنم. یه مقدار پولم از اون میگیرم. مگه چقدر پول میخواد بده؟ چند هزار تا میده، حتی خرج خریدای آشپزخونه رو هم نمیشه داد. از یه طرف زنت خرج داره. خواهراتم باید ازدواج کنن. چطور با اون پول مدیریتش کنی؟ اون دوستم آیشه هست که اکثرا میاد خونمون. داداشش تازه ازدواج کرده. زن داداشش 24 ساعته مثل عروس آرایش میکنه تو خونه میچرخه. اما زن داداش شما آرایش کنین دیگه. در ضمن به من بگین اون چمدونتون کجاست. از توش یه لباس انتخاب میکنیم و شما حاضر شین. نه من عروسم و نمیخوام اون لباس ها رو بپوشم. زن داداش شما برای داداش بهادر حاضر شین. اگه شما آرایش کنین اون خیلی خوشش میاد. به هیچ وجه. تو مشکل چیه؟ چرا همش به من نزدیک میشی؟ بشین سر جات. خب تو مشکلت چیه؟ تو هم سر جات بشین. هی چرا میره عقب آخه؟ کوئی تو ہو میرا اپنا کوئی تو سہارا ہو غم میرے ٹھہر تو جائیں کوئی کنارہ ہو. عیبی نداره. زن داداشت با این لباسم خیلی خوشگله. بیا دهنتو شیرین کن. به چه مناسبت؟ کار پیدا کرد. خب برای مامان بابات ببر. برای چی برای من آوردی؟ برای اونو هم بردم. الان نوبت توه. کار تو با من چه ارتباطی داره؟ چرا؟ ببینم تو خوشت میاد شوهرت بیکار باشه؟ به نظرت بد نیست؟ نیازات چطوری برآورده میشه؟ یعنی تو فکر میکنی میتونی نیازه منو برآورده کنی؟
در حد توانم میتونم. تو میدونی من چطور زندگی داشتم نه؟ میتونی همچین زندگی به من بدی؟ گیتی اون زندگیو که شاید من نتونم بهت بدم. البته شاید کم بودایی که تو اون خونه حس میکردی و نمیذارم تو این خونه کوچیک حسش کنی گیتی. من اونجا هیچ کم بودی و حس نمیکردم. من اونجا خیلی خوشحال بودم. تو شاید فراموش کردی. چیا؟ در حسرت محبت بودی. اما نگران نباش. تو این خونه بی نهایت محبت و احترام نصیبت میشه. نمیذارم کمبود این دوتا رو حس کنی. خواهرت خیلی به من احترام میذاره و همینطور مامانت هم خیلی منو دوست داره. من از خودم حرف میزنم گیتی. من تو رو خیلی دوست دارم. آدم ها توی عشق مانند دریا هستن. نمیذارن خودشون و دیگران تشنه بمونن. با این عشق خالی و بیهوده هیچی نمیشه. تو اینو متوجه نمیشه گیتی. یا شاید نمیخوای بفهمی. ازم دور بمونه حرف بزن. اگه ازت دور بشم میتونی بفهمی؟ اقبال بیا شام بخور. گرسنه نیستم. تو نگران چی هستی؟ نمیخوای به من بگی؟ چیزی برای گفتن نیست. میتونی بری. وقتی اون توی این خونه بود حضورشو اصلا حس نمی کردم. اما حالا که نیست چرا حس می کنم در و دیوار خونه سرم خراب میشن. شماها برای من و من برای همه شما مردم. چی شده گیتی؟ چیزی نیست. ببین گیتی، این خونه خیلی وقت کوچیکه. اگه حرفاتو تو دلت نگهداری احساس خفگی میکنی. بهتر حرفای دلتو بگی. اون پسر خاله دلقک جمشید اومده بود. الکی تلاش میکرد با من صمیمی بشه. اصلا ازش خوشم نیومد. آها، اون عادت داره که شوخی کنه. اما من از شوخیای بیمزه خوشم نمیاد. بهش گوشزد میکنم. در ضمن این رعنا مگه از چیه این دلقک خوشش اومده؟ اینو خودت از رعنا بپرس. من چرا با رعنا حرف بزنم؟ تازه امروز اونو انقدر تحملش کردم فقط به خاطر رعنا بود. فقط خواستم شر به پا نشه. اما لیاقت رعنا رو نداره. تو برای چی میخندی؟ خب یه لحظه فکر کردم که واسه خواهرم نگران شدی. خندم به خاطر این بود گیتی.
من به خاطر تو نگران خواهرت نشدم. من نمیخوام هیچ دختری در حقش ظلم بشه، حتی اگه اون خواهر تو هم باشه. گاهی واسه چند دقیقم که شده بذار منم حرف بزنم. میخوام بخوابم، چراغ رو خاموش کن. این کارم تموم بشه بعدش. برو بیرون تمومش کن. گیتی 5 دقیقه، فقط 5 دقیقه. پس باشه، من از اینجا میرم. تازه این اتاقم خیلی گرمه، پنکه‌شم درست کار نمیکنه. نه کولر داره نه پنکه. نمیدونم تو چه جهنمی. بیرونم جهنم گیتی. بیرون رفتنت فایده‌ای نداره. البته اگه با رفتن من هوای اینجا خنک میشه من میرم. تو نمیخواد بری بیرون. مامان چی شده؟ گریه میکنی؟ چی کار کنم؟ سمیر خیلی ازم دوره. همین؟ به خاطر همین؟ عجیبه. اونقدر دور نرفته که نتونه برگرده. در ضمن خودتون خواستید بره خارج درساشو تموم بکنه. حالا که اون رفته اینطوری زانوی غم بغل کردین؟ احسان، تو میدونی مادرها خیلی عجیبن. اونا برای صلاح بچه هاشون گاهی یه جور تصمیمایی میگیرن که خودشون خیلی اذیت میشن. فقط حرف 1 سال و نیم مامان، دوباره بر میگرده. فقط حرف 1 سال و نیمه. خدا کنه همه چی رو فراموش کنه و به خودش برگرده. یعنی چی فراموش کنه؟ یادت تصادف کرده بود؟ چقدر افسرده شده بود. مامان همه چی رو فراموش میکنه. در ضمن تصادف یه چیز طبیعیه. آره، تصادف ممکنه پیش بیاد. سمیر کی آلمان میرسه؟ به نظرم تا 3-4 ساعت دیگه میرسه. راستی بعد رفتنش خونه خالی به نظر میرسه. آره، تو فردا برو دنبال فریحه. حداقل چند نفری توی خونه باشن. خداوند عشق شما دوتا رو همیشه پابرجا و سلامت نگه داره. تا امروز فقط زنجلیل شنیده بودم. امروزم با چشمای خودم دیدم. که نکنه آدمای حسود عشق شما دوتا رو چشم بزنن. آره درسته. من با آبجیم درباره این مورد حرف میزنم. فریحه، باشه حتما. آبجی بیاین غذا بخوریم. غذا هم میخوریم، اما اول همه حرفای من رو با دقت بشنوید. نفیسه کجاست؟ به اونم بگو بیاد. زن داداش. چی شده آبجی؟ از کسی اشتباهی سر زده؟ ببین پسر، وقتی هممون ارتباطمون رو با گیتی کاملا قطع کردیم، پس چرا الان بعضیا دوباره میخوان این ارتباط شکل بگیره؟ یعنی چطور؟ شما چی میخواین بگین؟ من نفهمیدم. اونایی که میخواستن بفهمن فهمیدن. منم اینو میدونم که اینجا بیشتر از یه نفره که حرف منو خیلی خوب شنیده و خوبم فهمیده. آبجی چرا انقدر حرفو میپیچونین؟ هرچی میخواین بگین و واضح بگین. حرف واضح اینه آقا. این زن داداشی تو که میبینی که خودشو خیلی ساده و مظلوم داره جلوه میده، این میخواد گیتی و بهادر رو
دوباره به این خونه برگردونه. از این زن داداشت بپرس، برو ازش بپرس آیا این به اون خدمتکار دوزاری زنگ نزده؟ آیا بهش نگفته که بیاد اینجا از اقبال عیادت کنه؟ برو بپرس. آبجی من که تو فقط چی؟ برای تو که ما قابل احترام نیستیم. دخترت با یه خدمتکار فرار کرد و آبروی خانواده رو با خاک یکسان کرد. اما الان تو میخوای دوباره گیتی وارد این خانواده بشه؟ نه نفیسه، نه. اونی که رفته یعنی رفته دیگه. امروز که اقبال این وضع داره باعث و بانیش اون دختر بی‌حیاست. من فقط میخواستم که اقبال دخترش رو ببینه. ببین داداش من تازه از کام مرگ برگشته، اما تو میخوای دوباره اونو بکشی. زن داداش، من چی دارم میشنوم؟ اصلا ازتون انتظار نداشتم. چطور میتونین همچین کاری انجام بدین؟ وای، چرا حالا فقط داری به اون میگی آقا؟ این زنت که جلوت وایساده اینم تو این نقشه دست داشته. نسرین، من چی دارم میشنوم ها؟ نه داداش منور، نسرین توی این موضوع هیچ تقصیری نداره. تو دیگه ساکت باش. تو زنده بودن شوهرت برات مهم نیست اصلا. زنده بودن شوهرم برام خیلی مهمه. واسه همین میخواستم گیتی بیاد یه بار ببینتش. حرفای اینو میشنوی؟ این میخواد که گیتی بیاد اینجا اقبالو ملاقات کنه. اقبال از جهان آرا متنفره، همینطور از اون دختر بی‌حیاش. زنده داشت لطفاً. صلاح و سلامتی داداش اقبال به اینه که دیگه هیچ وقت گیتیو نبینه. لطفاً حواستون باشه. پنکه هم درست کار نمی‌کنی. نه کولر خوب نه پنکه درست. نمیدونم توی چه جهنمی گیر افتادم. बोझ है दिल पे मोहब्बत का उतारूं कैसे, बोझ है दिल पे मोहब्बत का उतारूं कैसे, कह के दो बोल पे एक उम्र गुजारूं कैसे. لطیف. ای بابا، خب بگو. لطیف داداش، کولر میخوام. کولر؟ آره، کولر. چیزی که خنک میکنه. اما چرا؟ مگه نمیبینی چقدر هوا گرمه؟ هر سال هوا همینقدر گرمه، اونم توی این ماه. امسال چت شده؟ قبلا اینقدر هوای گرم رو حس نکرده بودم. الان که بهت این حسو داده؟ ببین داداش، اگه کولر با قیمت مناسب یا حتی اگه دست دومم باشه ایراد نداره. قیمت مناسب یا دست دومو نمیدونم، اما دوستم یه مغازه‌ای داره که لوازم خونگی رو قسطی به مردم میفروشه. اگه تو میخوای میتونم بگم ماهیانه پولشو قسطی بدی واسه کولر نو. واقعا؟
لطیف داداش، این که خیلی عالی شد. پس وقتی برگشتی بیا با هم دیگه بریم، باشه؟ آره داداش با هم میریم. اما چی؟ داداش کولر خریدن که راحته، اما برای آدمایی مثل ما خرجش خیلی زیاده. تو میدونی که قبض برق چقدر زیاد شده؟ با این حقوق چطور میخوای قبضشو پرداخت کنی؟ حالا فعلا بذار بخرم، بعداً قبضشم این کاری میکنم. بهش فکر کن. رنا راهو باز کن. بیا. سلام علیکم. علیکم سلام پسرم. بیا. نه اینجا نه، جاشو بهت میگم. بیا داداش، تو هم بیا. این چیه بهادر؟ بیا بیا بیا، دقت کن، احتیاط کن، بذارم اینجا. آره اینجا خوبه. بیا سری بیارش اینجا. آره همینجا، یواش یواش. آره خوبه. ممنون، به سلامت. این چی؟ به من که جواب ندادی، حداقل جواب زنتو بده. شماها چتون شده؟ اجازه بدید براتون توضیح میدم. این کولره مگه چیه؟ آره منم دیدمش، اما پولش از کجا آوردی؟ همین الانم حقوقت خیلی کمه. حالا اینطوری ولخرجی میکنی؟ چت شده؟ پسر تو عقلتو از دست دادی؟ خب قبض برقو کی پرداخت میکنه؟ زود باش جوابمو بده. حالا چه نیازی بود آخه؟ تا الان که بدون کولر و بدون همچین امکاناتی زندگی میکردیم مگه نه؟ ولی مادر، گیتی نمیتونه بدون کولر زندگی کنه، واسه همین گرفتم. آره خب این عادت داره تو عمارت زندگی کنه، تو خونه های خیلی بزرگ و ماشینای بزرگ. بدتر میخوای براش یه عمارت بخری؟ پولش از کجا آوردی؟ اقبال خان این کولر رو فرستاده. من نخریدمش.